خب با سلام، با نام و یاد خدا. جلسه امروز رو شروع میکنیم با مدل سازی قطعه جدید. جلسه دهم هست در آموزش نرم افزار سالیدورز. یه همچین قطعه ای داریم، پشت و روش یعنی خارج و داخلش این شکلی هست. از یک صفحه مقطع شروع میکنیم که حجم میدیم، بعد نسبت به این صفحه بالایی صفحه های اطراف رو شیپ بهش میدیم، بعد فیلت اجرا میکنیم، دوباره سطح بالایی فیلت، نهایتا یک فیلت هم این قسمت. بعد یه پنجره اینجا باز میکنیم به صورت شیار، پنجره رو تکرار میکنیم به اندازه 5 بار و یک در واقع ریب یا میشه گفت محافظ نگهدارنده قطعه یا تقویت کننده داخلی قطعه ایجاد میکنیم با دستور ریب و اینجا میبینیم که خروجیش به چه شکل هست. این رو تکرار میکنیم، یکی دیگه دو زاویه دیگری یعنی دوی پلین دیگری و اون رو هم به همین صورت ببینید که اینجا اجرا میشه و بعد هم این قسمتی که برای تعبیه سوراخ هست و سوراخ استانداردی که زده میشه، یک نوشته روی قطعه حکاکی میشه و خروجی نهایی به این صورت خواهد بود. بریم ببینیم چقدر کار رو باید پیش ببریم امروز. برای شروع من نیو پارت میزنم. امیدوارم امروز نرم افزار زیاد سخت نگیره تو اجرای کارامون. سیستم رو من رستارت کردم، نرم افزار رو رستارت کردم. امیدوارم که امروز سیستم صورت قابل قبولی داشته باشه. خب بریم توی صفحه رایت، اسکچ میزنیم و اون طراحی که اینجا گفتیم رو اجرا میکنیم. خب گفتیم یه 9 اینجا داریم، یه 18 اینجا داریم، 10 38 تمام. خب من از دستور لاین یه 9. خب اجازه بدید من موضوع رو قطع بکنم، امیدوارم مثل قبل اذیت نکنه. خب حالا اجازه بدید این رو اصلاح میکنم به 9 و یه دونه هم 100 به صورت افقی، یه 18، یه دونه 38 و این رو به این طرف وصل میکنم. حالا این رو من میرم توی فیچر ابزار اکسترود باز و به مقدار 75 میلیمتر به صورت مید پلین این رو تغییر میدم به مید پلین، مقدار رو 75 میلیمتر. مید پلین یعنی که ترتیبی که اجرا کردیم روی صفحه رایت مرکز قطعه قرار میگیره. این هم این. حالا میخوام تو ابزارهایی که دارم از یک ابزار جدید استفاده کنم به نام ابزار درفت. اینجا میبینیش درفت چه کار میکنه؟ شیپ دهی میکنه. من اینجا یک نچرال پلینی دارم، نچرال پلین یعنی صفحه‌ای که نسبت به اون میخوایم شیپ دهی رو برای صفحات دیگر انجام بدیم. حالا میرم اینجا نوشته فیسز تو درفت، صفحاتی که میخوای درفت انجام بدیم. خب یکی 2 تا و اجازه بدید من همینطور دوران انجام بدم. خب این فرونت، بریم صفحه رایت، صفحه بک این هم انتخاب میکنیم و صفحه لفت این هم اینجا انتخاب میکنیم. حالا برمیگردم توی ایزومتریک. خب اینها رو به اندازه 6 درجه رو زیاد میکنم، به اندازه 6 درجه درفت میکنم و اگر این رو درفت انجام بدم درفت اکسپرس داشتیم، منوال اجرا میکنم. دوباره تکرار مکررات بزنیم. متاسفانه یه سرلنگاری ساده اینجا کارمون رو خراب کرد. اشکال نداره، من این رو فورا انتخاب میکنم و میرم برای اجرای درفت. خب الان اگر من این رو به اندازه 6 درجه درفت بزنم باید بله ببینید از تاپ پلین من میتونم ببینم چه اتفاقی افتاده. ببینید این صفحات کناری به سوی بیرون زاویه پیدا کردن، شیپ پیدا کردن. حالا اینا
دلیلش هم بگم خدمتتون. قطعاتی که قراره برای ساختشون ما از ابزارهای تطریق پلاستیک استفاده بکنیم یا به طور کلی از میشه گفت یک قالبی استفاده بکنیم، برای اینکه بتونن از قالب در بیان یه زاویه بهینه‌ای وجود داره که ایدئال این، یعنی خطوط عمود بر صفحه رو، صفحات عمود بر صفحه رو معمولا یه زاویه میدن که به راحتی بتونه در بیاد. اون زاویه هم اینجا 6 درجه در نظر گرفته شده و این دیگه یه چیز مرسومیه تو صنعت، چون اگر دقیقاً عمودی در نظرش بگیرن به سختی از قطعه در میاد، یا اینکه حتی شاید ممکنه جام بکنه و در نیاد، بخاطر اون تغییرات دمایی که داره ممکنه قطعه رو بشکنه، خراب بکنه، دفرم بکنه موقع خروج از اون چیزی قالبی که داره. خب حالا بریم فیلت ها رو اجرا بکنیم. گفتیم 4 گوشه رو فیلت مقدارش رو من ببینم. خب 6 میلیمتری برای 4 گوشه اجرا میکنیم. من میرم ابزار فیلت رو انتخاب میکنم. اول میگم که این خط، این یکی و اون ندید، اینا رو مقدار 6 میلیمتر بزن و تایید بکن. دوباره میام میگم سطح بالای قطعه فیلت 5 میلیمتری میخوام. فیلت این بار مقدارش رو میدم 5، یکی از این خطوط انتخاب میکنم و خودش تا اینجا که طی کرده این رو هم اینجا انتخاب میکنیم و کامل میشه عملا. این رو هم برامون 5 میلیمتر بزن و بعد یک فیلت 5 میلیمتری هم فقط برای این بالایی. دوباره ابزار فیلت مقدار 50، این خط بالایی رو انتخاب میکنیم، اینم تایید میکنیم. خب پس تا این مرحله ما پیش رفتیم. حالا میخوام این قطعه‌ای که ساختم رو تبدیل به پوسته بکنم و سطح پایینی رو حذف بکنم. من برمیگردونم میرم توی باتام ویو و از دستور شل پوسته 2 میلیمتری میخوام بسازم. 2 میل. این صفحه رو هم برای من پاک کن. تایید و تمام. یه روتیت هم بکنم فقط من باب نمایش. خب اینم از این. حالا بریم جلو. خب روی اگر از تا پلین نگاه بکنم، کاش که این رو روتیت نباشه، با هر کلیک میزنه خراب میکنه. خب از روی این سطح من میخوام اینجا یک شیار ایجاد بکنم. از این خط 45 فاصله دو مرکز 25، عرض شیارم 5، یعنی شاه 2.5 میده. خب مرکزی هم یعنی تقارن داره. پس من میام اینجا از این خط یه نورمال زوم میکنم اینو و وارد اتیج میشم. حالا اگر یه زوم مطلوبی هم اینجا داشته باشم بد نیست. گفتیم چند 45 25. خب من چه کاریه؟ یه 20 میزنم و یه 25، بعد شیار رو ایجاد کنم. میام از سلندر لاین استفاده میکنم. از این مبدأ میگم 20 25. از سلندر لاین خارج میشم و دستور استریت اسلوت ابتدا، انتها و پهنا رو بعدش میتونم عوض بکنم. پهنا اینجاست، مقدار چند؟ 5. نمید. خب این رو من میخوام به صورت سرداسری کات بکنم. میرم تو فیچر اکسترود کات و رو آل میزنم. یه ویوی صحیح اینجا داشته باشیم. بله. خب حالا این شیاری که اینجا ایجاد کردیم رو میخوایم 5 بار تکرار بکنیم با دستور لینیر پترن. خب لینیر پترن شیاری که تشخیص داد، ما چی رو میخوایم کپی کنیم؟ دایرکشن یه خط بهش میدیم، این خط کفایت میکنه. درسته. تعداد هم من میتونم فاصله رو اینجا گفتیم فاصله 12 میلیمتر بدیم و تعداد رو هم 2 تا 3 تا تو این دایرکشن 2 هم باز به همین صورت
اینم 12 میلیمتر. اینو هم بهمون مثلا تو این یک دایرکشن اگر که جهتش رو مربوط کنم، بله. خب خط با اون خط هیچ فرقی نمیکنه، راستا رو تعیین میکنه. من با تغییر جهت ریورس دایرکشن میتونم به این سمت اون سمت منتقلش کنم. پس من دو تا اینور گذاشتم، دو تا اونور، برای بالا 3 گذاشتم، با خودش میشه 3 تا. یعنی خود این شیار بلای دو تای بعدیش میشه 3 تا، خود این شیار با دو تای اونوری هم میشه 3 تا. پس 3 تا توی دایرکشن یک دارم، 3 تا تو دایرکشن دو دارم. این رو هم اینجا کپی میکنم. both pattern direction are parallel to avoid use option pattern is only. do you want to protect yes رو کنم ببینیم چی میشه. خب سخت نگیر. اینم از این. و بعد دوباره بریم توی رایت پلین، نورمال تو بزنیم و بزنیم اسکچ. خب حالا وارد اسکچ شدیم تو صفحه رایت. قرار چه ترتیبی انجام بدیم؟ اینجا هست. از این خط بالای 14 میل میایم پایین. اینجا یه کمان آر نیم، یه 20 میل هم از این گوشه پایینی داریم که این مرکز رو به ما بده. درست. بعد دو تا خط زاویه بینشون 6، یعنی خودشون میشن 3 نسبت به خط قائم. بریم ببینیم. گفتیم از کجا 14؟ از اونجا 14. اینا اوکی. بریم ببینیم. یه خط از اینجا که هست 20. اینجا من عمودی رو رد میکنم، از دستور لاین خارج میشم. دوباره یه مقداری زوم کنیم. خب گفتیم از این خطه اگر به صورت کاملا عمودی 14 تا بیاین پایین، نه این 14 این نیست، احتمالاً تو فضای ندید این رو داره میکنه، چون من اینجا یه خط دارم نه دو خط. بعد این برم ندیدش رو ببینم. اینجا کلیک میکنیم. بله اینجا رو داره میگه. خب پس بذارید از اینجا حساب کنیم. دستور لاین از اینجا 14 تا بیا پایین و به این وصل کن. این میشه نقطه ای که قراره ما کمان بزنیم. خب کمان رو اجازه بدید من میخوام یه کمان بزنم به این صورت. حالا من نگاهی بکنم بهتون بگم. شا نیمه، اینو میدونم. زاویه بین دو خطی که رفتن بالا 6 درجه، یعنی 3 درجه این نسبت به عمود، اونم 3 درجه. پس من کمانم رو اینجا اصلاح میکنم. میگم که شعاع کمان من نیم بود و بعد میگم کمان من اگر قرار بر این باشد که یه لحظه اجازه بدید اینجا رو من زوم بکنم. خب کمان رو بعدا چیز میکنم، تریم میکنم، اشکال نداره. فقط این 2 تا 3 درجه رو من باید بتونم در بیارم. با لاین من میدونم که میتونم انگل بدم از خط مثبت x. من 3 درجه شو کم بکنم، 90 3 درجه شو کم کنم میشه 87. ولی مشکلم محل شروعشه. خب یه لحظه من اینجا رو زوم بکنم. خب اگه بخوام یه لحظه من اینا رو بردارم، خطوط اضافه اینجا یه مقدار اینو بده باشه. خب دوباره وارد لاین، انگل 87 درجه و انگل 87. خب از اینجا تا کجا ببریمش بالا؟ تا این خط. فکر میکنم این رو به هم ریخت. یه لحظه من اینو چک بکنم. این الان طول 20
اینو من عوض میکنم اینجا، این کمان اینجا به هم ریخته، این خط کمان این نیم. بعد بریم لاین انتخاب بکنیم تو شکل که تا اون دقیقا تا اونجا رفته داریم. خب این رو من از همینجا کاش که اول انگل میدادم. بعد وقتا انرژی آدم رو میگیره کلا. مقدار 87 این یکی که میاد تا این و دوباره این بار انگل میدیم چقدر؟ 93 از اینجا تا کاش که یه زوم اوت بکنم. آره اینم تا همین. خب نه عمودیش کرد، زوم اوت زیادی کار دستمون داد. خب من اینو پاک میکنم ببینم اینجا میشه. آره ببین بزنم یکی قبلی عمودیه نه 3 درجه. خب اینو پاک میکنیم، دو سر این رو به هم وصل میکنیم و خطوط اضافه رو فعلا پاک میکنیم. اینم به همین صورت، اینم به همین صورت، اینم به این صورت. خب حالا من اجازه بدید برگردم به همون نمای قبلی. بله و برم توی بک. حالا اینو میخوام تو فیچر از اکسترود باز آپ تو نکستش کنم دو طرفه. یه آپ تو نکست اینجا، دایرکشن 2 هم به همین صورت آپ تو نکست. آپ تو نکست یعنی برو تا جایی که برخورد میکنی دیگه خودت تشخیص بده، برو و جایی که برخورد میکنی استاپ کن. اینجا این همچین چیزی اینجا ایجاد شد. خب حالا میخوام یه صفحه بسازم با انتخاب فرانت پلین. بله میرم توی رفرنس جیومتری و پلین جدید رو میزنم، پلین 1 میسازم به فاصله خب فاصلهش رو میدم 70 ولی جهتش رو برعکس، یعنی رو به این ور. بله میخوام که اینجا باشه. این رو تایید میکنم و با انتخاب خب پلین 1 که الان خودش در حالت انتخاب هست وارد اسکچ میشم و نورمال تو میکنم و همون نمایی که اونجا، همون کاری که اونجا کردم رو اینجا تکرار میکنم، با این تفاوت که اینجا کاشکی یه نورمال تو دیگه میزنم میچرخونه از این ور. این شکل شمایل این دریچه ها جلو چشم نباشه راحت ترم. خب همون اعمالی که اونجا انجام دادیم یه 20 از اینجا داریم، یه مقدار میریم بالا، این رو میبریم توی یکی بود خطوط ندید هم ببینیم. از دستور لاین خارج بشم، خط اضافه این رو پاک میکنم و زوم تو اریا رو انتخاب میکنم، این ناحیه رو میخوام به درستی ببینم. خب حالا لاین رو انتخاب میکنیم با انتخاب این نقطه و به اندازه 14 میاریم و اینجا رو پیدا میکنیم. حالا کمانی میزنیم این مرکزش باشه، یک درش، نه یک شاهش رو به نیم تغییر میدم
فکر میکنم این طول رو جابجا کرد. یه لحظه من ببینم. این طول که باید 20 می بود رو کرده 21 کنیم. دقیقا اون اختلاف رو اینجا دستکاری کرد. آها. خب اجازه بدید من یه کار بکنم. این نقطه آبی رنگ هست. من اینو اینجا فیکس میکنم. حالا هر کی جرأت داره جابجاش بکنه. حالا اگه من اینو نیم کنم مجبور خودش کوچیک بشه، نه دست به اندازه های ما بزنه. خب دوباره بریم یه لاین انگل 87 چون یه دور چرخوندم 87 از اون وقت من نشون میده. پس بذارید یه کار کنم، یه کلیک اینجا میکنم ببینم یه 87 هم میتونم از این بگیرم. خب این خوبه. از اینجا یه 87 دوباره دستور لاین این سری مقدار 93. حالا ببینید چی شد اینجا. رو من صفحه پلین یکی که ساختم رو یک بار نورمال تو زدم، دیدم دوربرم خیلی شلوغه، جهت رو چرخوندم از پشت به پلین یک نگاه بکنم و ترتیب انجام بدم. به همین خاطر الان 87 اون ور اجرا میکنه، یعنی نگاهش که میکنیم میبینیم که 3 درجه کمتر از 90 درجه رو انگار داره اون سمتی میبینه. در نتیجه من دیگه مشکلش رو این شکلی حل کردم. خب خطوط اضافه رو پاک میکنم، اینو هم باز میبرم تو همون ویویی که قبلا میدیدیم. این شکلی بهتر میفهمیم چی میشه. خب اینم از این و اینو هم باز دوباره به همون صورت آپ تو نکستش میکنم دو طرفه. بریم از پایین نگاهش کنیم. آره این دو ترسیم شده و فیچر اکسترود باز آپ تو نکست، از این برم دایرکشن 2، اینم باز آپ تو نکست. اینو هم اینجا اجرا کردیم. حالا میام این سطح پایینی قطعه، اینجایی که کف قطعه هست رو انتخاب میکنم، میرم توی نمایش ایزومتریک و میخوام پلین 2 تعریف کنم. این پلین هم به مقدار 1 میلیمتر بالاتر از این صفحه باشه. الان پایین تره، با فلیپ آفست میارمش بالاتر، پس 1 میلیمتر بالاتر از این صفحه است. الان اگر من از نمای روبرو یا رایت نگاه بکنم، 1 میلیمتر بالاتر از این. بعد میایم یک دایره 5 میلیمتری روی صفحه این پلین 2 اجرا میکنیم. کجا؟ تقاطع این دو تا. خب پلین 2 رو من انتخاب کردم، نورمال تو میزنم، اسکچ رو هم میتونم واردش بشم، دایره رو انتخاب کنم، بریم ببینیم تقاطع اینها چه شکلیه، مرکزش رو پیدا بکنیم. سخت مرکز اینا رو در آوردن ولی بدون راه حل هم نیست. خب من میام چیکار میکنم؟ یه سنتر لاین میزنم از این نقطه به این نقطه. خب خطی که ترسیم کردم یه مرکز داره خطه، چون طولشون رعایت کردم که بیشتر از مقدار نشه. این رو دایره‌ای به قطر 5 یا شعاع 2.5 ترسیم میکنیم. بله. و این رو من اکسترود باز میکنم رو به داخل قطعه. اجازه بدید این شکلی ببینمش. خب جهت که اشتباهه، برمیگردیم رو به داخل. خب 70 که نیست، این رو به اندازه بذارید از جانب نگاش کنم. خب بریم جلو، این رو کم کنیم به اندازه 15 به نظر بد نیست، ولی بیشتر هم میتونه باشه. مثلا بکنم 20، ببینیم چی میشه. 20 زیاده، میکنم 18. فکر میکنم 18 نه 18 هم زیاده، همین 16 دیگه خیرش رو ببینید. اینو 16 میکنم و باگرا اینو درفت رو فکر میکنم آوتواردش میکنم رو به بیرون بزرگتر بشه. خب نه، این آوتوارد رو باید انتخاب بکنیم. عملا این بزرگتر
اجرا میشه. خب یه لحظه اجازه بدید. الان دو تا اجرای آخری که داشتیم، یه لحظه من از نمای پایین قطعه بهتون نشون بدم. یکی این در واقع صفحه تقویت کننده و یکی هم این فصل مشترک این صفحات به صورت دایره واگرا ترتیب کردیم. میشه گفت یک مخروط ناقصی تقریبا میشه گفت هست. این دوتا رو من میخوام نسبت به صفحه رایت این دوتا رو میرور کنم. خب با انتخاب این دو گزینه، خب اکسترود باز اکسترود 4 که انتخاب بود، کنترل گرفتم، باز اکسترود 0 هم انتخاب کردم. حالا میخوام برم توی ابزار میرور و میرور نسبت به چی درخچه رو باز میکنم، میگم نسبت به رایت پلین. بله اینجا پیشنمایش این رو هم بهمون نشون میده، اینو اینجا اجرا میکنم. و حالا این کارهایی که من اینجا انجام دادم اینا دستی بود. میخوام یک در واقع تقویت کننده یا ریب اتوماتیک خود نرم افزار رو هم بهتون نشون بدم. خب این چیزی است که الان اجرا کردیم. برای همین میرم تو صفحه رایت، بازم این روتیت ویو اذیت کرد، رایت پلین رو انتخاب میکنم و اینجا اسکچ میزنم. اینجا میگم که از پایین قطعه یا نه از این بالا ما یک خطی میزنیم. اجازه بدید من این رو ببرم توی توی نما بهتر دیده بشه. یه مقداری هم اینجا رو زوم میکنم. خب بین این دوتا قسمت من میخوام یه چیز جدید داشته باشم. میگم که یه سنتر لاین از کجا؟ از اینجا به صورت کاملا عمودی 12 میل میام پایین. اینو برمیدارم، لاین معمولی انتخاب میکنم، یه خط که فقط محلش مهمه، این طول و ایناش مهمه، تو این ناحیت ارتفاعش هم مشخص. این خط رو من میسازم و حالا میرم از اولین نما رو اینجا اطلاع میکنم، میرم از نمای پایین که اینجا میفته. حالا میگم دستور ریپ رو برای من اجرا بکن که این هست. تو دستور ریپ من اینجا مقدار 1 میلیمتر رو در نظر میگیرم، 10 زیاده، 1 میلیمتر. فلیپ متریال ساید این رو هم درفت اوتوارد میکنم به اندازه 3 درجه و خب ببینیم تغییرات به چه صورت هست. بعد حالا این اجرا کنیم ببینیم. The resulting rip didn't intersect the existing model. Please try changing the extrusion direction to fix the problem. خب یه لحظه من اینو یه مقداری زوم بکنم ببینم آیا میشه این عیب رو اینجا برطرف کرد یا نه. نمازار رفت و هنگ کنن. خب یه نظر زوم بکنیم. خب به نظرم دستور رو ریپ رو کندم اینجا نمیتونه اجرا بکنه. حالا اشکال کارش چی هست؟ مقادیر و مشخصات رو من دقیقا این آنچه که تعریف شده وارد کردم.
میخواد از این خارج بشم. اگر این باشه نکنه این خط اینجا اضافیه اذیت میکنه. ببینید این رو بدیم 1 فلیپ متریال سایز، این رو هم مقدار 3 درجه. خب نه من خواهد یه ذره دوران بدیم بدیم که از جانب هم نمیشه. جانم مسئله اینجا وجود داشت که من این رو متوجه شدم. این فلیپ متریال ساید اگر رو به بالا باشه، یعنی وقتی من میزنمش جهت بالا و پایینش رو تغییر میده. خب من باید رو به قطعه بزنمش که بره یه جایی به قطعه برخورد کنه و وایسه. اگر که رو به بالا باشه قطعه جلوش نیست و عملا ارور میده. به همین خاطر این باید رو به پایین باشه. این اکستروژن دایرکشن هم که یکیش گفته پارالل تو اسکچ، یعنی به موازات اسکچ یا به موازات اون رایت پلینی که روش اسکچ رو انجام دادیم، و نورمال تو اسکچ. اگر من این رو نورمال کنم به صورت چپ و راستی این رو میخواد چیز انجام بده، اکستروژن انجام بده. در نتیجه این پارالل هست به سمت پایین، رفع اتوارد 3 درجه و قاعدتا باید اوکی باشد. خب این هم اینجا ریپ اجرا شد و یه سری سوراخ استاندارد هم میخوایم اینجا اجرا بکنیم. میریم توی قسمت هول ویزارد ببینم کجاست. اگر اینجا توی ابزارها پیداش کنم که استفاده میکنم، نشدم میریم توی منوها پیداش میکنیم. خب یه لحظه خب پیدا بودیم. من ممکنه اینجا هم باشه ولی من حالا ندیدمش. میرم توی تول و ابزارهایی که تول به من میده insert باز کات فیچر همشون اینجا هول ویزارد من اینجا دارم. خب برای هول ویزارد من میرم تایپ آف هول تایپ رو اگه بخوام انتخاب بکنم اینجا میتونم از این استفاده بکنم و بعد بیام اینجا استانداردش رو، کلا این هول ویزارد میاد سوراخ‌های استاندارد رو برام ما طراحی میکنه. الان حالا مشاهده میکنه خروجیشو. من یه زوم اینجا داشته باشیم. خب اینجا استاندارد رو خب انتی متریک دارم، AX دارم، DSI دارم، دین رو انتخاب میکنم.
سیتی اسکافلت دین این ایزو 7046 این رو انتخاب کردیم. سایز M2 هست، M1.6 میدارم. فیت نرمال باشه. اینجا هم به جای رو آل بلایند استفاده میکنم، مقدار 12 میلی. خب نمدیم و قسمت پوزیشن دو تا دایره من دارم که اون دو دایره رو من اینجا یه لحظه پوزیشن رو بزنم. خب یه دایره اینجا هست که دلیت فیس. خب این یه فیس برای پیدا کردن مرکز این یکی و اینم بهش اشاره بکنم مرکزش رو میده. اینم یکی. این دو تا مرکز رو بهش دادم و اگر این رو تایید بکنم please enter the number greater than 0 and less than or فلان کجا اینو میگی و اینو میدونم 1 میلیمتر. خب اگه این دین نبوده استاندارد دین نه تایپش رو این انتخاب کردم. اول باید نال پوزیشنش رو انتخاب میکردم که این داستانا رو پیش نیاره دیگه. فکر میکنم با این شرایط نباید اروری بده. بله حالا ببینیم چه اجرا کرد. بله اینم یه سری سوراخ که ببینید به عمق 12 میلیمتر رفته داخل و یه تورفتگی هم ابتدای سوراخ ایجاد کرده. اینا دیگه مثلا استانداردهای مختلف رو شما ازش بخواید براتون اجرا میکنم. و حالا میخوام یه نوشته هم روی سطح قطعه ایجاد بکنم. میام توی سطح بالای قطعه اینو سلکت میکنم، اینجا نورمال تو میزنم و اسکچ و بعد میگم که یک کمانی به فکر میکنم مقادیرش اینجا داده بود آر 60 25 از بالا ارزینم 50 هست. این رو من کانستراکشن میسازم کمانی که آره میشه این کارو کرد. یه سنتر لاین از اینجا مرکز این 25 تا به این سمت 25 میشه 50 تا به این سمت اینم 50. خب و بعد این رو کمان آر 60 ابتدا به انتهاشو دارم. میام از 3 پوینت استفاده میکنم. میام میگم که پوینت 1 پوینت 2 خب شعاع 60. حالا من حدودی میذارمش رو 60 بعد شعاعش رو اصلاح میکنم. پوینت 1 و 2 رو دارم. پوینت شعاع رو میکنم 60. خب این عملا درست شد. از این دستور خارج میشم. اینا رو دیلیت میکنم و این رو هم همینطور. این رو هم به صورت فور کانستراکشن میذارم. دستور تکست آرک 1 رو انتخاب کردم. تکست رو مثلا من حالا مثلا گفته بود سالید ورکس 2009 بذار من میذارم محسن رضایی. حالا هرچی محسن رضایی و این رو هم وسط چین. آره این رو هم وسط چین بکنید و حالا اینو تایید بکنید. بعد برید تو فیچر اکسترود کات به اندازه 1 میلیمتر به سمت داخل قطعه. من از این سمت ببینمش. آره 1 میلیمتر به سمت داخل قطعه. اینو برای من اجرا بکن. بله خب این الان برشی در واقع حکاکی شده روی قطعه به این صورت. این رو من
از نمای بالا بهش نگاه میکنم. آره نمیشه قطعه من. اجازه بدید پلین ها رو ندید کنم و این رو هم بذارم رو حالت ایزومتریک. بله رو من ذخیره میکنم. امروز هم جلسمون خیلی طولانی شد. در جلسه 10 ذخیره و خسته نباشید میگم خدمتتون.